بسم الله الرحمن الرحیم. dear students السلام علیکم. خب در درس گذشته ما و شما درباره انتیتی ریلیشنشیپ گپ زدیم، بازی اگزامپلز کار کردیم، مختلف سیناریوز پروژکتس حل کردیم و پیش از او ما و شما انتیتی ریلیشنشیپ دیتا مدل خواندیم که کدام کامپوننتس داره و ما درباره مختلف کامپوننتس انتیتی ریلیشنشیپ دیتا مدل گپ زدیم. صحیح. و او کانسپتس که خواندیم یعنی سیمپل کانسپتس رو خواندیم. پس از او سیمپل دیتا ای آر مدل یعنی که جور شد، ای دیتا مدل که جور شد، پس از او هم دی دیتا مدل بازی انهانسمنت شده، بازی چیزها اضافه شده به خاطر نیو کانسپتس، بازی تولز دی اضافه شده. درست است که اگر یک دیتابیس کمپلکس باشه، یک کمی کمپلکسیتی داشته باشه، بازی کانسپت های نو داشته باشه، او را ما چطور میتونیم که در انتیتی ریلیشن از توسط انتیتی ریلیشنشیپ دیتا مدل او را ریپرزنت کنیم. صحیح. سو انهانسد به این معنی که the existing relationship data model، کدام دیتا مدلی که ما شما داریم د ای بازی چی شده باشه، یعنی چیزا اضافه شده باشه، enhanced شده باشه. صحیح. سو کدام enhancement دی entity relationship data model شده؟ یکی از او enhancement که ما شما میخوانیم که بسیار یک مهم است به نام سوپر تایپ و سب تایپ است. صحیح. سو ما شما در این درس سوپر تایپ و سب تایپ انتیتیز یا کانسپت میخوانیم. درست است که سوپر تایپ و سب تایپ از توسط enhanced entity relationship data model represent میشه. درست است. Okay, so entity relationship model also known as enhanced entity relationship model, also known as extended entity relationship model, are advanced database diagrams very similar to regular ER diagrams. And the most ke kudam data model khwandim, that is regular. For the regular database systems we design through ER data model. So enhanced ERDs are high level model that represent the requirement and complexities of complex databases. یعنی وقتی که در یک دیتابیس بعضی کانسپت نو باشه، مثلا inheritance. سو inheritance یک کانسپت است که شما شاید در پروگرامینگ هم خوانده باشید. سو اگر او رقم یک کانسپت دیتابیس یعنی یک ارگانیزیشن باشه، سو را باز از توسط enhanced ER دیتا مدل ما شما ریپرزنت کرده میتونه. درست است. سو امی انهانسمنت در دیتابیس میبینیم که انهانسمنت یعنی دی ER دیتا مدل چی است. سو یک انهانسمنت سوپر تایپ و سب تایپ انتیتیز است. صحیح. سوپر تایپ و سب تایپ انتیتیز به چه معنی است؟ صحیح. ببینین اینجا ما بر شما یک دیاگرام نشان میدیم. این دیاگرام اگر شما ببینین، so this is a representation of the enhanced ER data model. صحیح. And we call it enhanced ER entity relationship diagram, right? خب دایی اگر ما شما ببینیم اینجا یک entity type داریم به نام employee. درست است. و باز اینجا یک entity type دیگه داریم به نام salaried و اینجا دیگه entity type داریم به نام hourly. حالا منظور از این چی است؟ ما بر شما یک سیناریو میگیم. میبینین که وقتی که مثلا شما با یک ارگانیزیشن دیتابیس دیزاین میکنین، درست است، ممکن است که او ارگانیزیشن امپلاییز یعنی حتما باید داشته باشه، ولی این چیز در اوجا ممکن است که شاید او دو نوع امپلاییز داشته باشه. درست است. یک نوع امپلایی سالرید باشه، یعنی که based on some fixed salary کار میکنه، پر منت به اونا سالری داده میشه. و بعضی امپلاییز می باشه که به اونا hourly
یعنی مو چی داده میشه، ویجز داده میشه. سو ببینین لیتس ما شما اگزمپل پانتون میگیریم. ما شما دو نوع استادا داریم. یک پرمننت استاد هسته که به اونا سالری داده میشه و بعضی استادا لیتس هسته که اونا ویزیترز استادا هسته، یعنی استادایی که ساعت میگیره پر کردیت اور به اونا چی داده میشه، یعنی یک خاص اماونت آف منی به اونا داده میشه پر کردیت اور، رایت؟ سو ببینین که ما دو نوع امپلاییز داریم. حالا اگر استاد که به او سالری داده میشه یا استادی که او پر اور کار میکنه، هر دو استادای ما هستن، درست است؟ و بعضی خصوصیات مشترک داره. بعضی خصوصیاتی چی داره؟ مشترک داره. صحیح؟ ببینین اینجا employee که است، this is called the super type. This is called the super type or super entity type, right? So خصوصیاتی که در بین different type of employees مشترک باشه او را ما شما در کجا میگیریم؟ در super type میگیریم. و خصوصیاتی که مربوط یک خاص نوع entity type میشه او را باز به شکل یعنی در مو special کدام که entity که است با امو attributes میگیریم، درست است؟ ایرا ما شما جنرالایزیشن و سپیشالایزیشن هم میگیم. صحیح؟ شما در پروگرامینگ شاید یک کانسپت خواندین، انهریتنس اگر نه خواندین او حتما میخوانید. صحیح است که یک کانسپت آبجکت اورینتد پارادایم است. در انهریتنس چی میشه که خصوصیاتی که در پرنت کلاس دیفاین میشه. So this is an entity class, right? خصوصیاتی که در parent class define میشه و از اون ما child classes داشته باشیم، این خصوصیات هم با child classes چی میشه؟ inherit میشه. صحیح؟ So اینجا ببینید که اگر ما دو نوع employees داشته باشیم که یک salary based کار میکنه و یک hourly based کار میکنه، از توسط enhanced entity relationship data model باز به این شکل ای represent میشه که خصوصیاتی که به هر دو employees similar باشه یا common باشه اونا را ما attach میکنیم with the parent class or with the parent entity or with the super entity, right? So in this case employee is the super entity. So salaried employee کس او هم employee ID داره، name داره، address داره و موبایل فون داره. به می ترتیب hourly based که کدام employee است اونا هم باید ID داشته باشه، name داشته باشه، address داشته باشه و موبایل فون نمبر داشته باشه. باز the hourly based employee به ما یک چیز مهم است که او چند ساعت کار کرده و با یک ساعت برش ما چقدر یعنی چی میتیم ویجز میتیم. صحیح است؟ به همین ترتیب سالریت که است گریدشان چی است و انوال سالری او چقدر است. سو با hourly based ما گرید ضرورت به کار نداریم، به او نمبر اف اورز به کار داریم و hourly rate. و با salaried employee گرید به کار داریم و annual salary. و دیگه خصوصیات اگر مثلا salaried employee را ما میگیریم، so I will take these attributes or this information from this super entity type. صحیح؟ so ایرا super type و sub type میگه، درست است؟ super type and sub type entities. so this is the concept of super type and sub type entities و یک enhancement است the چی the enhanced entity relationship data model. و فایده enhanced entity relationship data model چی است؟ ببینید مثلا اینجا ما شما سی entities داریم، یک salaried employee است، یک hourly employee است و یک employee است که employee super type entity است و این دو که است they are sub type entities، درست است؟ اینجا فایده ای enhanced entity relationship diagram چی است؟ اگر مثلا ما اینجا در employee یک attribute اضافه میکنیم، درست است؟ let's say ما در این gender اضافه میکنیم. چی اضافه میکنیم؟ gender. صحیح؟ سو ببینین یک دفعه اینجا attribute اضافه میکنیم و این gender automatically inherit میشه به salaried employee هم و hourly employee هم. یعنی اگر ما کدام خصوصیات یا attribute میخوایم که در این sub entity types هم اضافه شود و در هر entity type ای common است، so I will just add this attribute in the super type entity and automatically او در هر دو باز چی میشه؟ inherit میشه، درست است؟ so this is one advantage of using entity relationship diagram. خب
فوایدش گفتیم که فایده using enhanced entity relationship diagram است که مثلا اگر ما اینجا کدام اتریبیوت بخوایم که اضافه کنیم سو ما فقط with the super entity type یک اتریبیوت اضافه میکنیم و از توسط inheritance چی میشه که اتوماتیکلی این خصوصیت که ما اینجا اضافه کردیم the subtype entities هم inherit میشه. درست است؟ دیگه فایدهش شما ببینین که این خصوصیاتی که به هر یعنی انتیتی تایپ به سلرید و به هاورلی در این کیس کامن است، ما فقط یک دفعه نوشته کردیم. صحیح؟ سو یعنی اگر مثلا اینجا ما کانسپت انهانس انتیتی ریلیشنشیپ دیتا مدل نمی داشتیم مجبور بودیم که این 4 تا پراپرتیز اینجا هم نوشته میکردیم و اینجا هم نوشته میکردیم. صحیح؟ سو از توسط انهانس انتیتی ریلیشنشیپ دیتا مدل ما شما کامن پراپرتیز نوشته میکنیم با سوپر تایپ انتیتی و به همین ترتیب او باز یعنی حساب میشه و ای هم حساب میشه و با انتیتی تایپ هاورلی هم حساب میشه. اینجا یک چیز اگر شما ببینین او ای است که ضروری نیست که هر وقت از یک سوپر انتیتی تایپ ما فقط 2 سب تایپ انتیتیز داشته باشیم. نه، ممکن است که ما بیشتر از 2 داشته باشیم، 3 داشته باشیم، 4 داشته باشیم، 5. It depends on the case که چی رقم کیس وجود داره. درست است؟ ببینین اینجا ما امپلایی داریم، درست است؟ و 2 نوع امپلایی داریم، سالرید و هاورلی. شاید یک نوع دیگه هم امپلایی داشته باشیم، let's say volunteer. صحیح؟ سو volunteer باز چی داره که او نه سالری داره و نه مثلا به او اورلی ریت پی میشه، او ولنتیر کار میکنه. صحیح؟ رضاکارانه کار میکنه. درست است؟ سو اگر ممکن باشه ما اینجا میتونیم که یک دیگه انتیتی تایپ هم اد کنیم به نام ولنتیر. ولی ولنتیر هم اگر باشه امپلایی است، باید ایدی داشته باشه، نیم داشته باشه، امپلای ادرس داشته باشه و امپلای فون نمبر داشته باشه. صحیح؟ سو این خصوصیات با تمام امپلاییز کامن است و اگر مثلا کدام دیگه نوع انتیتی تایپ ما داشتیم که او خاص خصوصیات داشته باشه، او را ما میتونیم که از هیچ کنیم انهریت کنیم. صحیح؟ سو این دیس کیس این باز ما سوپر تایپ میگیم و این سب تایپ انتیتیز میگیم. درست است؟ اگر شما کانسپت انهریتنس در پروگرامینگ خواندین ای باید بسیار براتون واضح باشه. صحیح؟ و یک چیز دیگه که در انهریتنس یعنی شما شاید خوانده باشین یا شاید بخوانین در نیر فیوچر او ای است که ببینین ممکن است که مثلا این سلسله دوام داشته باشه، یعنی this is the super type entity of these 2 subtype entities. ممکن است که اینجا مثلا ما از این انتیتی تایپ دیگه سب تایپ انتیتیز داشته باشیم. درست است؟ مثلا let's say ما اینجا یک دیگه دو نوع دیگه امپلاییز هم داریم که او سالری بیس است، ولی یکیش د مورنینگ شیفت کار میکنه، دیگیش باز چی کار میکنه؟ د ایونینگ شیفت. So you can say it like that. صحیح؟ یعنی there can be different levels of inheritance. There can be different levels of inheritance. درست است؟ Okay, so I hope که این concept super type و sub type entity براتون clear باشه. We will see examples. ما شما examples کار میکنیم. درست است؟ But for now از توسط این diagram I hope که super type و sub type براتون clear باشه و این هم براتون clear باشه که فایده enhanced entity relationship diagram چی است و ما چرا از این استفاده میکنیم. درست است؟ دیگه یک چیزی که مانده اولی است که ما چطور بفهمم که مثلا کدام entity super type باشه و کدام entity sub type باشه. صحیح؟ So actually what we can do is that we can see the common characteristics between different entity types. ما شما common خصوصیات بین entities میبینیم. درست است؟ و باز میبینیم که common خصوصیات اینا مربوط چی میشه. درست است؟ و با او یک سوپر انتیتی جور میکنیم و از او باز سب تایپ انتیتیز کرییت میکنیم. درست است؟ مثلا let's say اگر ما و شما یک چی داشته باشیم، یک انتیتی تایپ داشته باشیم به نام let's say vehicle. صحیح؟ به نام چی؟ vehicle. سو ببینید که vehicle ما شما یک common name گرفتیم.
صحیح vehicle یا مثلا بدری و موتور میگه صحیح ما شما مختلف نوع موتور داریم we can have truck we can have for example motor car we can have motorbike we can have lorry we can have for example motorcycle right so ای مختلف نوع vehicles شد آلی ای بعضی خصوصیات کامن داره سو با او کامن خصوصیات ما یک سوپر تایپ انتیتی جور کرده میتونیم و از این باز سب تایپ انتیتیز جور کرده میتونیم درست است سو کامن خصوصیات شما میبینین که این خصوصیات مختلف نوع سب تایپ انتیتیز که شیرد است او مربوط کدام انتیتی تایپ میشه سو با او یک سوپر انتیتی تایپ جور میکنین و بعد از او سب تایپ entities جور میکنین درست است دیگه ای است که it is based on your skills یعنی با skills شما ای چی میکنه dependent است که شما چقدر skills دارین چقدر فهم دارین درست است با خاطر که وقتی که شما برای یک ارگانایزیشن دیتابیس دیزاین میکنین ارگانایزیشن براتون این نمیگه که مثلا ما let's say employees داریم و مثلا شما باید ایرا چی رقم بگیرین سب تایپش کدام بگیرین سوپر تایپش چی رقم بگیرین او براتون تکنیکل گپا نمیزنه فقط براتون ریکوایرمنتس میته شاید براتون بگه که ما دو نوع امپلاییز داریم که مثلا یک نوع ای رقم است که ما به اونا سالری میتیم دیگه نوعش ای رقم است که اونا به اونا مثلا اورلی کار میکنن از این description باید شما بفهمین که اینجا که است سوپر تایپ سب تایپ انتیتی یعنی چی داره کانسپت وجود داره درست است so this is how you will identify the super type entities and the subtype entities okay so let's see what do we have next خب اینجا به این سلاید امی diagram تشریح کرده که هدف از این چی است so generalization and specialization ما براتون گفتیم generalization the process of defining a general entity type from a collection of specialized entity types so this is a general entity type and it is a collection of specialized entity types and specialization the opposite of generalization since it defines the subtype of the supertype and determine the relationship between the two so now let's see that what are the constraints on supertype and subtype entities کدام constraint اینجا وجود داره صحیح کدام شرایط وجود داره so once there has been established a supertype or a subtype entity relationship there are a number of constraints which can be specified for this relationship for specifying further restrictions on the relationships یعنی ما بعضی restriction بالای supertype subtype entity relationship ما بالای ای بعضی restrictions یا محدودیات هم apply کرده میتونیم specify کرده میتونیم صحیح and we call them the supertype subtype constraints صحیح so بعضی constraints است که او را ما شما میخوانیم که ای constraints چی است درست است so اول constraint است به نام completeness constraint so completeness constraint چی است I will explain it to you using a diagram but let's first read it که ای چی میگه so ای هم دو نوع یعنی ای هم دو نوع types داره completeness constraint با ما و شما دو نوع است partial completeness constraint and total completeness constraint صحیح so completeness constraint چی معنا داره صحیح اگر اینجا این diagram ما شما ببینیم so we have a patient entity type and بازو اینجا ما شما میگیم که ما شما دو نوع پیشنت داریم صحیح so this is the super type یک اوت پیشنت است یک رزیدنت یعنی یک پیشنت است که مثلا میاید و در هسپیتال یا در شفاخانه داخل نمیشه صحیح و پس علاج میکنه و پس میره یک نوع مثلا پیشنت است که او میاید و در هسپیتال ادمیت میشه درست است سو خصوصیات پیشنت اینجا کامن است که اگر او پیشنت اوت پیشنت باشه با علاج میاید خب مثلا ادمیت نمیشه او هم باید نیم داشته باشه او باید پیشنت دیت داشته باشه صحیح او هم مثلا باید با کدام تاریخ که آمده با هسپیتال مراجعه کرده یک دیت داشته باشه صحیح و یعنی باز یک نوع چی سب تایپ ای پیشنت است که اوت پیشنت است صحیح سو چک بک دیت ای چی است و مثلا یک نوع پیشنت دیگه است که رزیدنت پیشنت است صحیح که اندور پیشنت همیرا میگه که در هسپیتال ادمیت میشه با چند روز صحیح و
اینجا مثلا dead discharged با کدام dead این پیشنت ای اسپتال خارج شده. درست است. و باز اگر ببینیم اینجا it is cared for responsible physician. ای با یک دیگه entity type هم relationship داره و اگر اینجا ما شما ببینیم one to many relationship اینجا وجود داره. درست است. and maximum cardinality اینجا one است و and here it is many, right? So one to many and here we can see this is the optional cardinality. so یہ هم ما شما خواندیم. خب یک چیز اینجا که مهم است که ما براتون بگویم که ببینین ای فیزیشن یا responsible physician entity relationship داره با پیشنت. درست است. خب اگر اینجا ببینیم ای responsible physician با ای resident patient و با ای out patient کدام relationship، یعنی ما شما در ای دیاگرام دیده نمیتونیم که داره یا نداره. خب بای دیفالت ای ریلیشنشیپ که اینجا همراه پیشنت داره، امی ریلیشنشیپ همراه ای هم داره و همراه ای هم داره. به خاطر که ما شما گفتیم که اینجا کانسپت انهریتنس است. سو اگر اینجا کدام اتریبیوتس ای انتیتی تایپ داشته باشه، مثلا ای اتریبیوتس داره، یا اگر کدام ریلیشنشیپ داشته باشه، ریلیشنشیپ هم انهریت میشه و اتریبیوتس هم چی میشه؟ inherit میشه. So responsible physician is having one to many relationship with outpatient and as well as with resident patient. صحیح. So به این خاطر ما شما فقط اینجا relationship تعیین کردیم که اینجا باز super type sub type entity relationship وجود داره و the super type sub type entity relationship each is یعنی clear است. this is predefined که attributes و relationship سے سوپر تایپ اتوماتیکلی د سب تایپس چی میشه؟ انهریت میشه. درست است. و ممکن است که مثلا با یک سب تایپ انتیتی اینجا اگر شما ببینید رزیدنت پیشنت با بید هم یک ریلیشنشیپ وجود داره. سو ببینید با اوت پیشنت ما بید ضرورت نداریم و با رزیدنت پیشنت باز با بید ضرورت داریم. سو ناو this is a specific relationship or a specialized relationship of the resident patient, and this relationship is not concerned with the outpatient, but these relationship or these attributes which are related to the super type, they are actually inherited to the subtype outpatient. So e relationship ija inherit میشه ولی e relationship باز ija inherit نمیشه. این مخصوص است با resident patient. درست است. خب so this was the diagram that I have explained to you. now the ایما شما ای completeness constraint میبینیم که completeness constraint با چی معنی؟ صحیح. و دو نوع است، یک total completeness است، یک partial completeness. خب completeness constraint میگه که هر وقتی که یک انستنس سوپر تایپ باشه. صحیح. ما شما گفتیم که ما پیشنت داریم. So patient name, let's say Ahmad. Ahmad is a patient. آله completeness constraint چی میگه؟ که احمد باید حتما یا out patient باشه یا چی باشه؟ resident patient باشه. دیگه چیز شده نمیتونه. چی است؟ This is the completeness constraint. This is the completeness constraint. So total completeness constraint, sorry. completeness constraint اصلا ای است که او میگه که یا یعنی امی انستنس سوپر تایپ که است ای باید یا از چی باشه، یعنی ده یکی از چی باشه، یعنی ده یکی از انستنس های سب تایپ باشه. صحیح. For example, we have a patient Ahmad. So Ahmad should be either outpatient or it should be a resident patient. صحیح. So اگر این رقم سیچویشن باشه که حتما باید از یک کاتگوری باشه، یا اوت پیشنت باشه یا resident patient باشه، we call this total completeness. صحیح. So total completeness constraint exists if we have a super type and some subtypes associated with that super type, and the following situation exists. All the instances of super type entity must be present at one of the subtype entities.
For example, there should be not an instance of the supertype entity which does not belong to any of the subtype entity. Says, and there is a specific situation when supertype entities are very carefully analyzed for their associated subtype entities. So total completeness ای میگه که اگر یک انستنس سوپر تایپ باشه او باید حتما یکی از انستنس های اوت پیشنت باشه یا از انستنس های چی باشه resident باشه resident patient. So we call it total completeness constraint. صحیح و total completeness constraint ما شما با دو خط اینجا مثلا این سرکل است صحیح و اگر از طرف سوپر تایپ انتیتی دو خط آمده باشه و بعد از او they are connected or they are اینجا یک relationship بین سب تایپ باشه so اگر این دو خط باشه this identifies or this symbolizes the total completeness constraint. درست است. So in short ما براتون میگیم که total completeness constraint او وقت یعنی به دست ما میآید که وقتی که یک انستنس سوپر تایپ باید حتما یعنی وجود داشته باشد در یکی از سب تایپس یعنی یا the outpatient باید او ریکارد باشه یا او انستنس باشه یا the resident patient. So we call it the total completeness constraint. Now the partial completeness constraint Chiramega. So this type of completeness constraint exists when it is not necessary for any supertype entity to have its entire instance to be associated with any of the subtype entity. So this type of situation exists when we do not identify all the subtype entities. صحیح چی که مثلا ما یک انستنس داشته باشیم یک انستنس سوپر تایپ داشته باشیم ولی این سوپر تایپ انستنس به هیچ کدام سب تایپ انستنس ای وجود نداره. درست است؟ یعنی let's say in this example ما شما یک سوپر تایپ داریم به نام vehicle, right? So vehicle یک سوپر تایپ انتیتی است. So آلی ما میگیم که اینجا ما شما let's say define کردیم که vehicle یا او vehicle کار است یا او vehicle truck است. ویسه یک ارگانیزیشن میگه که ما دو نوع vehicles داریم در وقت دیزاین دیتابیس let's say در یک ارگانیزیشن دو نوع vehicles بود. صحیح؟ یک مثلا کار است و دیگر ترک است که کامن خصوصیات ای پرایس است که ما کار چند روپه خریدیم و ترک چند روپه وهیکل آیدی نمبر پلیت هر دو داره مدل هر دو داره رجستریشن نمبر هر دو داره. درست است. بعضی خصوصیات مربوط کار که میشه او در اینجا ما اتریبیوتس نوشته کردیم و بعضی خصوصیات که مربوط ترک میشه او اینجا ما نوشته کرده میتونیم. درست است. let's say at some time ما یک ریکارد اد کردیم the vehicle یک انستنس the e-vehicle اد کردیم و او انستنس چی بود؟ او انستنس از مثلا let's say موتورسایکل چی است؟ موتورسایکل also vehicle است پرایس داره آیدی داره مدل داره و رجستریشن هم داره. ببینید so all موتورسایکل نه کار است نه چی است؟ ترک است. ایرا partial completeness constraint میگن که ای انستنس سوپر تایپ ده هیچ کدام سب تایپ انتیتی یا به هیچ کدام سب تایپ انتیتی ریلیشنشیپ نداشته باشه یا در این وجود نداشته باشه. درست است؟ سو ایره کمپلیتنس کنسترینت میگه که یا یعنی سوپر تایپ انستنس که است یا باید د سب تایپ انستنسز اگر باشه سو ما شما کمپلیتنس کنسترینت میگیم اگر نباشه ما شما چی میگیم پارشل کمپلیتنس کنسترینت میگیم. صحیح؟ سو اصلا کمپلیتنس کنسترینت از چی بحث میکنه؟ بحث میکنه از این که سوپر تایپ یعنی مربوط کدام سب تایپ انتیتی است یا نیست. سوپر تایپ انستنس با کدام سب تایپ انتیتی یعنی رابطه داره یا نداره یا در وجود داره یا نداره. So this is actually the reason or we can say this is actually the completeness constraint. Okay. So میبخشید. خب حالا میبینیم یک دیگه کنسترینت به نام disjoint constraint. خب disjoint
constraint هو super constraint سوري اینجا یک چیز مان the partial completeness constraint که ما شما چطور represent میکنیم مگر اینجا single خط باشد so this is partial completeness constraint ببینین اینجا دو خط است so this is total completeness constraint and اینجا single خط است so this is partial completeness constraint صحیح disjoint constraint چی میگه این هم بدون آواز disjoint constraint این میگه که یک super type instance که است super type instance او یا یعنی د یک مربوط یک سب تایپ انتیتی باید باشه یا مربوط هر دو شده میتونه so this is the disjoint constraint so دو نوع است صحیح یک بنامی چی است yes so یک one is overlap rule and the another is disjoint صحیح so the first one is disjoint and the another one is overlap صحیح okay so disjoint چی میگه let's see که for example اگر ما یک super type داشته باشیم به نام person so we have some super type and that is person و این پرسن در یک وقت یک انستنس سوپر یعنی پرسن در یک وقت فقط و فقط مربوط یک انستنس یا مربوط یک سوپر سب تایپ انتیتی شده میتونه I'm repeating it یک انستنس سوپر تایپ در یک وقت میتونه که مربوط یک سب تایپ باشه we call it disjoint constraint صحیح we call it disjoint constraint so وقتی که disjoint constraint باشه اینجا ما شما دی سرکل چی نوشته میکنیم D we write it D صحیح so disjoint rule person can be either male or female but not both at the same time so یک person است احمد او در یک وقت یا میل شده میتونه یا فیمیل شده میتونه صحیح یا XYZ for example some person is XYZ so او یا باید میل باشه یا در میل کتگوری باشه یا در چی باشه در فیمیل کتگوری باشه در هر دو کتگوری شده نمیتونه so وقتی که این رقم سیناریو باشه او را ما شما باز چی میگیم disjoint constraint میگیم صحیح که بالای این کدام constraint اپلای میشه disjoint constraint اپلای میشه درست است خب and the example اگر ببینیم اگر یک ارگانایزیشن یک شفاخانه است به ما شما میگه که به ما یک دیتابیس دیزاین کنیم که اون مثلا ما دو نوع پیشنت داریم یا پیشنت اوت پیشنت است یا پیشنت اندور پیشنت است یعنی رزیدنت پیشنت است از علاوه این دو نوع پیشنت ما هیچ دیگه نوع پیشنت نداریم سو ببینید یک انستنس پیشنت یا اوت پیشنت شده میتونه یا رزیدنت پیشنت شده میتونه ده هر دو شده نمیتونه یعنی یک پیشنت است که او هم اوت پیشنت باشه هم رزیدنت پیشنت این رقم پاسیبیلیتی نداره سو وقتی که این رقم پاسیبیلیتی نداشته باشه we call it the disjoint constraint so a patient can be either outpatient or resident but not both at any given time درست است سو این ما شما disjointness constraint میگیم and این ما شما به این شکل به سرکل وقتی که دی نوشته باشه ما شما میتونیم که را represent کنیم به این شکل overlapping چی میگه overlapping یک constraint دیگه است که بالای super type sub type entity relationship این constraint apply میشه و این overlapping به این شکل است که ببینین وقتی که یک super type instance یک super type instance باشه و او در یک وقت یعنی در چندین سب تایپ مربوطی چندین سب تایپ انتیتیز باشه او را ما شما چی میگیم overlapping میگیم مثلا در این اگزامپل اگر ببینیم یک پرسن است صحیح so there is a person let's say these are the common properties of all the person and ما سه نوع persons داریم faculty صحیح faculty members staff right and we have student so all ممکن است که یک پرسن staff هم باشه و at the same time او student هم باشه say for example some person
او let's say در پانتون ما ماستری هم میکنه و در عین وقت استاد هم هسته. درست است؟ سو ببینین پرسنس هم در staff ما است و let's say کارمند است در پانتون ما و هم او مثلا در عین وقت چی هسته؟ student است. سو ببینین یک انستنس مربوطه چند سب تایپ میشه دو تایپ. سو هم staff است و هم چی است؟ هم student است. So این رقم constraint ما شما چی میگیم؟ overlap constraint میگیم. صحیح؟ So the overlap rule states that if an instance of a superclass is a member of any subclass, then it can be a member of more than one subtype. صحیح؟ یعنی اگر member ای subtype شده میتونه so he or she can be a member of more than subtype. So اگر ما شما overlap رولی جمعی بینیم so ما شما چی اخذ میکنیم؟ که انستنس پرسن میتونه که در چندین مربوط چندین سب تایپ انتیتیز باشه. So this is the constraint of overlap. درست است؟ And here we also have another example of overlap. ببینین let's say we are creating some parts of computer. We are creating some parts of computer. حالا این parts که است let's say we میفروشیم ما شما for example کاروبار parts میکنیم این overlap میکنه. ببینین parts ما جور هم میکنیم بعضی parts صحیح و امو part let's say یک کیبورد است ما جور هم میکنیم we manufacture that و در عین وقت کیبورد ما پرچیز هم میکنیم. صحیح یعنی ممکن است که یک چیزی که ما جور میکنیم او را جور هم میکنیم ولی let's say ما بزیاد مقداری را ضرورت داریم باز باید چی میکنیم پرچیز هم میکنیم. So اینجا overlap وجود داره. Let's say part keyboard, some keyboard, say some part which is keyboard. We also make it, we also manufacture it, and we also purchase it. So record keyboard اینجا هم شده میتونه و record یعنی keyboard اینجا هم شده میتونه. درست است؟ And بازی subtype entity case it has a relationship with another entity type which is purchased. So I hope که این براتون clear باشه. اینجا اگر ما شما ببینیم 4 نوع ریلیشنشیپس وجود داره. صحیح؟ یک ریلیشنشیپ ای است که یعنی اگر از اینجا براتون بخوانیم از اینجا صحیح توتال یعنی کمپلیتنس و disjoint. صحیح؟ توتال کمپلیتنس disjoint رول است. یک است مثلا partial completeness disjoint. Another one can be total completeness overlap and partial completeness overlap. صحیح؟ سو 4 نوع ریلیشنشیپ وجود داره. اوکی سو یک 5 دقیقه بریک میگیریم و بعد از اون میایم سب تایپ دیسکریمینیتور تشریح میکنیم. Okay, so now let's see what is subtype discriminator. So subtype discriminator is a tool or a technique which provides us a methodology to determine that to which subtype one instance of a supertype belongs. So to determine the relation, we place an attribute in the entity supertype which can specify through its value that to which entity subtype it belongs. خب subtype discriminator چی است؟ قسمی که ما شما خواندیم که وقتی که supertype subtype relationship باشه سو یک انستنس supertype میشه که مربوط یک خاص یعنی subtype entity باشه. درست است؟ مثلا اینجا اگر یک انستنس باشه صحیح سو آل ای انستنس مربوط اوت پیشنت میشه یا مربوط رزیدنت پیشنت میشه. این را ما چطور بفهمم؟ درست است؟ از کجا بفهمم که اینجا یک مثلا ریکارد است صحیح یک انستنس وجود داره ما چطور بفهمم که این انستنس مربوط اوت پیشنت است یا مربوط رزیدنت پیشنت است؟ سو این چیزی که ما به من نشان میده که یک سوپر تایپ انستنس مربوط کدام سب تایپ میشه این ما شما سب تایپ دیسکریمینیتور میگیم. صحیح سو یک टूल است یک تکنیک است که از توسط ما این چیز آیدنتیفای کرده میتونیم که سوپر تایپ انستنس مربوط کدام سب تایپ انتیتی میشه. درست است؟ خب چی رقم ما شما این کده میتونیم ما شما این تکنیک چطور اپلای کده میتونیم؟ سو
we can do it as follows. For example ما برسوم اینجا یک example نشان میدیم. ببینین همین example employee را ما گرفتیم. So employee است، مثلا employee name داره، employee ID داره، address داره، date hired داره. صحیح. بعد از اون سه نوع employees ما شما اینجا وجود داره. صحیح که یک employee و اینجا چی است؟ disjoint constraint وجود داره و completeness constraint هم وجود داره. ببینید completeness disjoint constraint این دو خط است. this is complete and this is disjoint. این به این معنی که یک instance employee باید حتما ده مربوط یکی از این سی کاتگوریز باشه و فقط میتونه که ده یک کاتگوری باشه، یعنی ده دو کاتگوری شده نمیتونه. so completeness disjoint rule به این معنی است. خب حالا چطور بفهمم که یک امپلوی اینستنس که اینجا وجود داره مربوط کدام سب تایپ میشه؟ سو ایرا از توسط سب تایپ دیسکریمینیتور ما شما تعیین میکنیم. ببینید که اینجا یک اتریبیوت اضافه شده. به خاطر اینکه ما سب تایپ دیسکریمینیتور تکنیک اپلای کنیم ما شما باید در سوپر تایپ یک اتریبیوت اضافه کنیم. صحیح؟ و based on the value of that attribute ما شما identify میکنیم که ای instance مثلا say employee name احمد است، address کابل، date hire مثلا today date صحیح و employee type اینجا اگر H باشه H اگر H باشه ده E so it means که H is related to hourly. اگر S باشه it means که salaried. اگر C باشه it means که consultant. so با ویلیو ای سب تایپ دیسکریمینیتور ما شما تعیین میکنیم که یک انستنس سوپر تایپ مربوط کدام چی میشه، مربوط کدام سب تایپ میشه. درست است؟ so this attribute is called sub type discriminator. صحیح؟ so با این شکل شما میتونین که ایره چی کنین؟ identify کنین. درست است؟ and this scenario, this technique is for the completeness disjoint. یعنی وقتی که constraints چی باشه completeness disjoint یعنی ممکن است ببینین حالا اگر مثلا اینجا ای completeness disjoint نباشه overlap باشه، completeness overlap باشه. سو ببینین باز از توسط ما ای کار کردن نمیتونیم که مثلا اگر اینجا باشه یک امپلوی هم مثلا hourly امپلوی است و هم salaried امپلوی است، یعنی در هر دو وجود داشته میتونه. سو اینجا سب تایپ دیسکریمینیتور خو یک ویلیو داره، حالا ما H پاس کنیم یا S پاس کنیم. سو ببینین باز اینجا این صدق نمیکنه. سو this technique این چیز که شما میبینین که سب تایپ دیسکریمینیتور به این شکل یوز شوه this is for completeness disjoint rule. complete disjoint rule. صحیح؟ okay so now in the other situation where the subtype discriminator is required the overlapping constraint, it's the situation where one supertype attribute can be placed in more than one subtype entity. so agar yak supertype instant ira kam basha ke beshtar az یک سب تایپ انتیتی یعنی بیشتر از یک سب تایپ انتیتی وجود داشته باشه سو باز این کار ما شما چطور کده میدانیم. صحیح؟ so now how do we do it? we do it like this. صحیح که ما شما چی میکنیم که یک اتریبیوت یا یک کمپوزایت اتریبیوت میگیریم. به یک اگزمپل خوبتر تشریح شده. مثلا اگر اینجا ببینیم so the بین part صحیح و manufacturer part و purchase part these are the subtype entities and this is the super type entities. ببینین اینجا overlap constraint apply شده و completeness هم هست. صحیح completeness constraint هم وجود داره. خب ببینین که یک part از او هم میتونه که مثلا manufactured شوه هم در این کاتگوری میتونه let's say keyboard is some instance. صحیح هم manufactured شده میتونه و هم purchase شده میتونه، در هر دو جای وجود داره. سوالی اینجا از سب تایپ دیسکریمینیتور چطور ما استفاده کنیم؟ سو ما میتونیم که یک سب تایپ دیسکریمینیتور رو بگیریم ببینین به این شکل پارت تایپ و باز این دو ویلیوز داشته باشه. این کمپوزایت اتریبیوت است. درست است؟ یک ویلیو یا یک اتریبیوت ایچ است manufacture و یک اتریبیوت ایچ است purchased. باز ما چطور کده میتونیم میبینیم که مثلا اگر the e value let's say yes باشه که manufactured so اینجا y نوشته کده، اگر اینجا yes باشه اینجا هم yes باشه به این معنی که ای part instance در هر دو وجود داره. let's say اگر اینجا yes باشه اینجا no باشه به این معنی که ای وجود داره ای وجود
نداره. اگر اینجا نو باشه اینجا یس باشه به این معنی که ای وجود داره و ای وجود نداره. درست است. سو باز اگر اورلپینگ کانسترینت باشه با چی خوب بسیار آسان است با کامپلیتنس کانسترینت. اگر اینجا شما ببینید که در یک شده میتونه سو اینجا فقط یک وریبل بگیرین یک اتریبیوت بگیرین و بالای ویلیوی او اتریبیوت شما دیساید کرده میتونه که این اینستنس مربوط به کدام سب تایپ میشه. و اگر اورلپ کانسترینت وجود داشته باشه باز شما او را به این شکل حل کرده میتونید. درست است که شما اینجا یک اتریبیوت گرفتین پارت تایپ و باز این اتریبیوت کمپوزایت ویلیوز داره. درست است. کمپوزایت ویلیوز داره یا کمپوزایت اتریبیوت است و این فردر دو اتریبیوتس داره دیواید شده مانیفکچر و پرچیز. باز نظر به این ویلیوز که مثلا مانیفکچر اگر اینجا وای باشه so it means که this instance of super type exists in this one. اگر اینجا هم وای باشه so we can say it also exists in this one. اگر دیگهش نو باشه باز گفته میتونیم که it exists in this one but that does not exist in this one, right? So this is how you will use the subtype discriminator, right? So a composite attribute with sub-attributes indicating yes or no or both yes and no to determine whether it is of each subtype. So اینجا هم مثلا اگر شما ببینین part type است manufacture یعنی این manufacture اگر yes باشه و purchase هم yes باشه به این معنی که این instance در هر دو وجود داره. اگر در یکیش نو باشه به این معنی که در یک وجود داره در دیگه وجود نداره. صحیح؟ سو به این شکل شما میتونین که از این سب تایپ دیسکریمینیتر استفاده کنین. صحیح؟ و ای هوپ که این موضوع براتون کلیر باشه و امروز درس آخری بود مربوط ای آر دیتا مدل انتیتی ریلیشنشیپ دیتا مدل و اگر شما کدام سوال دارین در این انهانس انتیتی ریلیشنشیپ دیتا مدل شما میتونین که او را سوال کنین. یک دفعه من شما سمری این انهانس انتیتی ریلیشنشیپ دیتا مدل براتون بگیم. صحیح؟ قسمی که ما شما خواندیم انتیتی ریلیشنشیپ دیتا مدل و ما شما گفتیم که از توسط ما شما دیتابیس دیزاین جور میکنیم. صحیح؟ لاجیکل دیتابیس دیزاین و بعضی کامپوننتس ای آر دیتا مدل خواندیم، ریلیشنشیپس خواندیم، اتریبیوتس خواندیم و انتیتیز خواندیم، باز تایپس اف انتیتیز، تایپس اف ریلیشنشیپس، کاردینالیتیز خواندیم. درست است. تایپس اف اتریبیوتس خواندیم مکمل و تمام کامپوننتس او را در دیتیلز خواندیم. بعد از گفتیم که چطور باید ریلیشنشیپس بین دو انتیتیز ایجاد شود، ما چطور میفهمیم که دی وان تو مینی ریلیشنشیپ از کاردینالیتیش اینا ما چطور دیفاین کردن میتونیم. درست است. بعد از مثلا یک پرابلم دیگه آمد که اگر مثلا در بین انتیتیز سوپر تایپ و سب تایپ انتیتیز وجود داشته باشه، یک کانسپت انهریتنس داشته باشه، ما چطور رو میتونیم که د ای آر دیتا مدل او را ریپرزنت کنیم. سو باز ما شما خواندیم که به خاطر ریپرزنت کردن او از انهانس انتیتی ریلیشنشیپ دیتا مدل استفاده میکنیم که امو ای آر دیتا مدل است، امو کامپوننتس داره ولی بعضی یعنی چی بعضی سمبلز و بعضی ریپرزنتیشن ای فرق میکنه. درست است. و ای را هم ما شما خواندیم که سوپر تایپ و سب تایپ انتیتیز چی را میگه، چطور ما باید بفهمیم که سوپر تایپ انتیتی چی است و سب تایپ انتیتی چی است و اینجا از کدام کانسپت استفاده میشه و اینجا از انهریتنس استفاده شده. درست است. و دیگه ای را خواندیم که فایده انهانس انتیتی ریلیشنشیپ دیاگرام چیست و فایده هم ما شما خواندیم که اگر از این استفاده میکنیم ضروری نیست که تمام اتریبیوتس همراه هر انتیتی نوشته کنیم بلکه فقط نمو کامن کدام انتیتی کی است سوپر تایپ همراه اون نوشته میکنیم و اتوماتیکلی این انهریت میشه. باز خواندیم که اگر مثلا همراه این انتیتی تایپ کدام ریلیشنشیپ وجود داره که با یک دیگه انتیتی تایپ این ریلیشنشیپ داشته باشه سو این ریلیشنشیپ هم حتما یعنی بای دیفالت دی inherit میشه. درست است. So these are the subtypes and this is the super type. خب باز constraints خواندیم و این concept generalization specialization هم میگه. So this is the generalized entity and these are the specialized entity types, right? و بعد از او بعضی constraints خواندیم. صحیح که completeness constraint است. completeness constraints به این معنی است که یا مثلا یک انستنس سوپر تایپ یا مثلا در امو پایین سب تایپ انتیتیز وجود داره یا وجود نداره. سو اگر وجود داشته باشه او را توتال کمپلیتنس میگه، اگر مثلا وجود نداشته باشه او را چی میگه؟ یعنی شاید دو باشه یا شاید دو نباشه. سو این را باز ما چی میگیم؟ partial completeness constraint میگیم. صحیح است که partially complete است در زینی سیچویشن یا مثلا در بعضی سیچویشن او می باشه در بعضی سیچویشن نمی باشه.
به همین ترتیب باز ما شما disjoint constraint خواندیم که اگر یک انستنس سوپر تایپ انتیتی حتما باید مربوط فقط و فقط یک سب تایپ انتیتی باشه. so we call it disjoint constraint. و اگر مثلا او در چندین اوورلپ کده میتونه، در چندین سب تایپ انتیتیز شده میتونه، باز او را ما شما چی میگیم؟ او را ما شما اوورلپ میگیم. درست است؟ و ای چطور ریپرزنت میشه؟ so this is the completeness به شکل ریپرزنت میشه. disjoint به دی، در سرکل ما شما اگر دی داریم so disjoint اگر او داشته باشیم that is overlap. so this was the summary and I hope که براتون کلیر باشه. یک چیز مونده که discriminator خواندیم، سب تایپ discriminator، در سمری نگفتیم. خب سب تایپ discriminator باز خواندیم، گفتیم که اگر یک انستنس در سوپر تایپ وجود داشته باشه ما چطور بفهمم که این انستنس مربوط کدام سب تایپ میشه؟ سو به اون خاطر باز ما شما از چی استفاده میکنیم؟ از سب تایپ discriminator استفاده میکنیم. درست است؟ و سب تایپ discriminator ای با completeness constraint خواندیم که اگر completeness constraint باشه ما شما فقط یک اتریبیوت در سوپر تایپ اضافه میکنیم و بعد از او به او ویلیوز میتیم، خاص ویلیوز که مثلا هر یک ویلیوش در مقابل یک سب تایپ انتیتی باشه. قسمی که در اگزامپل شما میبینین H is for hourly, S is for salaried and C is for consultant. so this was for the completeness constraint. اگر و completeness disjoint says disjoint و اگر مثلا اینجا اوورلپ وجود داشته باشه باز با اوورلپ خواندیم که ما شما چی میکنیم که یک اتریبیوت میگیریم و او اتریبیوت فردر دیواید میکنیم و با او ویلیوز میتیم. صحیح است؟ سو به این رقم به این ویلیوز میتیم yes or no. اگر مثلا باز ویلیوز این اتریبیوت رو چک میکنیم، اگر yes باشه و این نو باشه it means که در یک وجود داره و در دیگه وجود اوورلپ نمیکنه. صحیح است؟ و اگر مثلا در هر دو yes باشه به این معنی که در هر دو اوورلپ میکنه. So this was the summary of today's lecture and I hope که براتون کلیر باشه. باز اگر کدام سوال دارین you are most welcome. و انشالله the next lecture ما شما relational data model می خوانیم و یک موضوع نو است که based on these concepts که ما شما خواندیم و این بیس میکنه و انشالله اون موضوع را باز در next class می خوانیم. و اگر در این موضوع شما کدام سوال دارین یا مثلا موضوعات قبلی که خواندیم در او سوال داشته باشین you're most welcome to ask. So see you in the next class. Thank you.